پس ما شما را دعوت میکنیم به راه صحابگان، به فهم صحابگان و به پیروی از رسول الله صلی الله علیه و سلم و از قرآن که این کلام الله است. شما را دعوت به سوی عالم پرستی، شیخ پرستی، یک قبیله پرستی نمی کنیم. دعوت به سوی ملتگرایی، حزب نمی کنیم. شما را دعوت به سوی نه حزب، نه جماعت، نه یک عالم معین را به خود رهبان و رهبان را به خود یک طاغوت را بگیرید نمیگوییم، بلکه دعوت ما به سوی یکتا پرستی، دعوت ما به سوی اطاعت الله، اطاعت رسول با راه صحابگان، با فهم صحابگان است. و خودمان هر یک مسئله را همچنین بیان میکنیم. انا همین است منهج ما و انا همین است راه ما و همین است چیزی که ما به سوی آن شما را دعوت میکنیم. و پیامبران هم به همین خاطر آمده بودند و هر یک وظیفه طالب علم و علمای اهل سنت و الجماعت همین است که مردم را دعوت به سویش میکنند و به خاطر همین دعوت رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابگان و علما ابتلا شدند و امروز ما هم ابتلا میشویم. بدانید که به خاطر این دعوت از شما هیچ چیزی نمیخواهیم. ما شما را به سوی الله دعوت میکنیم، به سوی یکتا پرستی دعوت میکنیم، به سوی توحید دعوت میکنیم، به سوی کفر بالطاغوت دعوت میکنیم و به عوض این از شما هیچ چیزی نمیخواهیم. الله سبحانه و تعالی خودش بیان کرد و گفت ما اسألكم علیه مالا و یا قوم لا اسألكم علیه مالا ان اجری الا علی الله. ای قوم من از شما بر عوض دعوتم که به سوی الله میکنم مال طلب نمیکنم. و این سخن پیامبران بود و این سخن نوح علیه السلام بود و همچنین دیگر پیامبران گفتند بارک الله فیکم. بدانید که اجر ما بر الله است. یا قومی لا اسألكم علیه مالا. ای قوم من بر عوض این دعوت از شما مال طلب نمی کنیم، همانا که اجر ما بر الله است. این آیت قرآن است. نوح علیه السلام به قومشون همین را گفتند، خبر دادند که این دعوت ما مقابله ندارد، عوض ندارد. شما گمان نکنید که از شما چیزی میخواهیم. نه والله، امید ما تنها به الله است. ما اجر الله را میخواهیم. ما فقط و فقط این عمل را خالصا لله انجام میدیم. بله، همه پیامبران این سخن را میگفتند. الله سبحانه و تعالی باز خبر میدهد که دیگر پیامبرانش میگفتند و ما اسألكم علیه من اجر ان اجری الا علی رب العالمین. من بر این دعوتم که به سوی الله میکنم از شما یگان اجر نمیخواهم، همانا که اجر من به الله رب العالمین است. پس امروز ما هم دعوتگرانی راه توحید همین سخن را میگوییم و ندا میکنیم که هیچ اجر و عوضی را از کسی نمیخواهیم، فقط میخواهیم که به سوی یکتا پرستی، به سوی توحید بیایید و همه موحد باشید و از اهل جنت و از اهل خوشبختان باشید، خوشبخت شدگان باشید. برحذر باشید از مخالفت سنت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم. پرهیز کنید از مخالفت کردن به رسول الله. پرهیز کنید از بازی کردن به دین الله. پرهیز کنید از دست زدن به بدعت و طاغوت پرستی. و این سخن من بسیارتر تعلق دارد به طالب علمان و علما. ای علما و طالب علمان، حق گو باشید و اون عهدی که به الله داده اید که این بیان کردن حق است باید بیان بکنید. لتبیننه للناس ولا تکتمونه. حتما باید حق را بیان بکنید و پنهان نکنید. ای علما
که دعوای علم دارید و ای طالب علمان دیده و دانسته مقابل سنت رسول الله سخن نکنید که در روز قیامت به الله جواب خواهید داد. الله میگوید فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنه ان یصیبهم عذاب علیم. پرهیز بکنید، برحذر باشید از مخالفت کردن امر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که به سبب همین که شما مخالفت به سنت رسول الله، به امر رسول الله میکنید، به فتنه در این دنیا گرفتار میشوید و در روز قیامت به عذابی علیم و دردناک گرفتار میشوید. فتنه این دنیا گمراهی است. هر باره که مخالف حق صحبت میکنید، هر باره که مخالف سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم سخن میکنید، هر باره که حدیث صحیح را انکار میکنید و مخالفش قول این و آن میآورید، بدانید که گمراه تر شدن میگیرید و به گمراهی غوطه میزنید و بالاخره به همین خاطر و به همین سبب در روز قیامت به جهنم وارد میشوید. آیا میدانید که صحابگان به خاطر یک امر رسول الله را مخالفت کردن در جنگ احد شکست خوردند؟ رسول الله گفتند که ای 50 نفر ای صحابگان در همین جبل الرمی بیستید، اگر دیدید که حتی پرنده ها آمدند و ما را بخوردند و یا ما را گرفتند و پرواز کردند، شما از جای خود حرکت نکنید. اما اونها به این فرمان رسول الله صلی الله علیه و سلم کمی بی‌اعتنایی کردند و از جایشان حرکت کردند و به پایان فرا آمدند که به همین سبب شکست خوردند. پس باید چنگ زنندگان به سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم باشیم، چنگ زننده به قرآن و سنت و به فهم سلف این امت باشیم. یگانه راهی نجات ما همین است. پیامبر هم همین را به ما گذاشتند. گفتند من به شما 2 چیز را گذاشتم، قرآن و سنت. در حدیث دیگر گفتند که ای مسلمان ها، من یعش منکم فسیرا اختلافا کثیرا، هر کسی که از شما زندگی میکند در قرب آخر الزمان اختلاف زیادی را میبیند. پس در این اختلاف چی باید بکنیم ای رسول الله؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم به این جواب صحابگان گفتند فعلیکم بسنتی، به شما واجب است که چنگ به سنت من زنید و سنت خلفای من از صحابگان بزنید و ایاکم والمحدثات الامور، به شما من میکنم و برای شما حرام است که به چیزهای نوپیدا شده چنگ بزنید، یعنی از بدعت خود را دور بگیرید. پس راهی که ما دعوت میکنیم ان همین نشانداد رسول الله صلی الله علیه و سلم است و هر یک ردی که میزنیم و هر یک جوابی که به کسی میدهیم نه به خاطر شهرت، نه به خاطر عوض، نه به خاطر دفاعی یگان گروه جماعت حزب، بلکه به خاطر دفاع دین، به خاطر زنده کردن کلمه الله و به خاطر حزب الله که این موحدین از سخن میکنیم تا که دین باقی بماند و تا که حق آشکار بشود. این وظیفه ما است. احمد ابن حنبل رحمه الله میگویند رد زدن به اهل بدعت این واجب است، یکی از واجبهای علما و طالب علم همین است. و امام احمد ابن حنبل و دیگر از سلف میگفتند که بهترین عمل برای یک فرد مسلمان و عالم طالب علم این رد زدن به یک اهل بدعت است و بیان کردن حق است و جواب دادن او است و این بهترین و افضلترین جهاد در راه الله است تا که دین و حقیقت باقی بماند. پس این همه عملهای ما است و به سوی انمین حق شما را دعوت میکنیم، نه به سوی چیزی دیگری. اما هر کسی که قبول کرد آمد و حجت را دید و فهمید خوشا به حالش، و اما کسی که نپذیرفت و به ما خصومت کرد و به ما دشمنی کرد و این دعوت را غلط فهمید و به خصوصیت برد، باید بداند که ما میگوییم که ای قوم من، ما شما را به سوی نجات دعوت میکنیم اما شما ما را به سوی آتش دعوت میکنید. ما شما را به سوی توحید دعوت میکنیم،
شما ما را به سوی شرک دعوت میکنید. الله گفت یا قومی ما لی ادعوکم الی النجات و تدعوننی الی النار. سخن پیامبران را نقل کرد. ای قوم من، به شما چی شده است که من شما را به سوی نجات دعوت میکنم، شما باشید مرا به سوی آتش جهنم، آتش سوزان دعوت میکنید. شما دعوت میکنید به سوی این که کفر به الله ورزیده شود و شرک به الله آورده شود، و من باشم دعوت میکنم شما را به سوی عزیز غفار. تدعوننی لاکفر بالله و اشرک به ما لیس لی به علم و انا ادعوکم الی العزیز الغفار. لا جرم ان ما تدعوننی الیه لیس له دعوة فی الدنیا ولا فی الاخره. یعنی بسوی آن چی که شما مرا دعوت میکنید، بسوی این شرک و کفر و خرافاتی که دارید، اینها نه فایده دارند در این دنیا و نه در آخرت، و نه ضرری در این دنیا و در آخرت رسانده میتواند. و بدانید که بازگشت ما بسوی الله است و هر یک کسی که در این دنیا عمرش را بیهوده و در حالت اسراف گذرانیده است، او از اصحاب نار می شود. بدانید ای قوم من، فستذکرون ما اقول لكم و افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد. زود است که هر آن چیزی که من به شما میگویم به یادتان می آید. زود است که این گفته های مرا به یادتان می آرید که این در روز قیامت است و من خودم را و امرم را و دعوتم را به سوی الله می سپارم، همانا که الله بیننده است به بندگانش. پس با همین این سخنم را به پایان می رسانم و همه اون کسایی که مخالفت به این دعوت دارند، به این دعوت مبارکه، دعوتی که دعوت به سوی توحید است، به اونها میگویم که ما قال الله و قال الرسول و قال الصحابه میگوییم. الله گفت، محمد صلی الله علیه وسلم گفتند و صحابگان میگویند و گفتند. شما بر عوض این سخنها چی میگویید؟ خود شما فکر بکنید.